این ازمیر بالاخره کجاست؟ آب و هواش چطوریه؟ امنیت داره یا نداره؟ اصلا این همه میگن ازمیر زلزله میاد درسته یا نه؟ اگه تا الان منو سابسکرایب نکردی سابسکرایب کن، لایک کن و بشین و تا آخر ویدیو رو تماشا کن، چون قراره یه عالم اطلاعات در مورد ازمیر بهتون بدم. پس بزن بریم. بعد از استانبول و آنکارا، ازمیر بزرگترین و پر از جمعیت ترین شهر ترکیه است که در واقع یه ساختار صنعتی تجاری بندری داره که اطراف ازمیر پر از شهرک صنعتی و کارخونه هاست که بندرآزاد هم داره حتی. ازمیر یکی از شهرهای باستانی یونان بوده که لقب مروارید اژه یا نگین اژه هم بهش میگن. اگه بخوام از نظر مساحتی بگم، ازمیر و حومه حدود 11,900 کیلومتر مربعه. اگه بخواد یکم براتون ملموس‌تر باشه، تهران و حومه رو که بخواین در نظر بگیرید حدود 2200 کیلومتر مربعه که در واقع ازمیر 5 برابر تهرانه. از نظر مساحتی ازمیر حتی از استانبول هم بزرگتره، ولی خب تراکم جمعیت توی ازمیر به نسبت کمتره و حدود 4,5 میلیون از نظر جمعیتی بخوام بهتون بگم. به واسطه اینکه ازمیر یه شهر صنعتی تجاریه، سالانه کلی جشنواره و همایش و نمایشگاه اینجا برگزار میشه، مثلا مثل جشنواره قهوه، شکلات، آبجو، رنگ که یکی از تفریحات مردم ازمیر مخصوصا تو تایم تابستون شرکت کردن تو همین جشنواره هاست و که تایمشون رو اونجا میگذرونن و کلی خوش میگذره. خب ازمیر نه تنها از نظر صنعتی بلکه از نظر علمی هم تو رتبه بالا قرار داره. دانشگاه های خیلی خوبی داره که دوتا از دانشگاه های دولتیش اگه یونیورسیتی و دوکوز ایلوله که دوکوز ایلول توی حوزه پزشکی خیلی قویه، رنکینگ خیلی بالایی داره و از خیلی جاها دوست دارن که بیان تو این دانشگاه تحصیل کنن. دانشگاه خصوصی هم زیاد داره که دانشگاه خصوصیش هم رتبه خوبی داره. از نظر امنیت توی ازمیر خیلی بالاه، خیلی کمتر دزدی میبینید. حالا شاید به واسطه اینکه خب اینجا اونقدر توریستی نیست به اندازه استانبول، ولی خب امنیت خیلی خوبه. شما هر ساعتی از شب میتونید به راحتی رفت و آمد کنید تو کوچه ها، مشکلی براتون پیش نمیاد و از نظر که دزدی هم خیلی کم توش اتفاق میفته. مورد دیگه که میخواستم در مورد ازمیر بررسی کنم از نظر آب و هواییه. خب ازمیر حالت نلشک داره که وسطش دریاه. خب یعنی ازمیر یه جورایی هم دریا داره هم جنگل داره، به همین واسطه آب و هواش مدیترانه‌ایه. یعنی شما اینجا هم بارونای زیاد میبینید که در کنارش بادم هست و به همین واسطه رطوبتش خیلی بالاست. اما چون ازمیر کوه زیاد نداره و باد خیلی در رفت و آمده، این باعث میشه یک کم در مقایسه با شهرهای ساحلی دیگه رطوبتش بیاد پایین. مثلا اگه جاهای دیگه 80 رطوبت توی ازمیر 60، ولی با این حال بگم بهتون رطوبت توی ازمیر، حالا من بقیه شهرهای ترکیه رو زندگی نکردم ولی توی رطوبت توی ازمیر اصلا کم نیست. یعنی شما در طول سال خیلی چالش دارید با اینکه خونه ها کپک میزنه، نم میگیره، بو میده و قشنگ وجود رطوبت رو حس میکنید. واسه همین خونه هایی که توی همکف هستن توی ازمیر زیاد مشتری نداره، چون مجبورن با رطوبت زیاد دست و پنجه نرم کنن، چون بارون خیلی زیاد میاد. اصلا بارونای ازمیر معروفه، یه ذره دو ذره نیست، دونه درشت و توی کسری از ثانیه یه جوری بارون میاد که اگه چتر نداشته باشی اصلا نمیتونی تو اون بارون بمونی. یادمه که دقیقا فکر کنم حدود یه ماه پیش، خب تابستونه دیگه، اصلا انتظار بارون نداشتیم، من داشتم میرفتم که به دوستم سر بزنم، یه جوری بارون زد که من حدوداً 20 دقیقه مجبور شدم توی نقطه وایسم و اصلا امکان نداشت که حرکت کنم. اینجوری بارون میاد، اصلا شوخی بردار نیست. توی زمستون خب به طور کلی بخوام بهتون بگم، توی زمستون 40 روز سرما دارید و توی تابستون 40 روز گرما دارید. خب در حالت کلی آب و هواش واقعا خوبه، اذیت کننده نیست، ولی همون بادی که ازش حرف زدم
توی زمستون یکم آزاردهنده میشه که باعث میشه تا مغز استخونتون از سرما بسوزه، ولی خب در کل تایمش خیلی کمه، اونقدر زیاد نیست. برفم که اصلا نمیاد. حدودا 12 سال پیش اینجا یه بار برف اومده بود، ولی خب کلا آب و هوایی نداره که اینجا برف بیاد، واسه همینم اونقدر سرماش طولانی نیست. از نظر گرما هم که گفتم، باز چون باد میاد گرما خیلی قابل تحمل تره، ولی چون اون رطوبت رو داره حدوداً 40 روز از سال خیلی گرماش خیلی زیاده. خب چون اینجا هم جنوب ترکیه است دیگه، طبیعیه که خب گرم باشه. ولی اگه قصد سفر داشته باشید به ازمیر، ترجیحاً تایمی که خوبه مثلا اواخر فروردین تایم خوبیه و اواخر شهریور. البته ناگفته نماند اون تایم اگه بیاین آب و هوا خوبه، ولی مناسب تفریحات دریایی نیست. چون ازمیرم که میاین، خب اینجا به ساحل نزدیکه دیگه، مثلا به کوشاداسی نزدیکه، میتونید مثلا شنا کنید، ولی اون تایم هوا مناسب تفریحات دریایی نیست. ولی واسه سفر کردن که حالا گشت و گذار خیلی تایم مناسبیه، چون اونجوری نه گرمه نه سرده که بخواین اذیت بشید. ازمیر میتونه گزینه خوبی واسه سفر باشه. حالا مهاجرت واسه زندگی کردن که به کنار، ولی واسه سفرم میتونه گزینه خوبی باشه، چون نه تنها خود ازمیر آثار تاریخی داره، جای دیدنی داره، پاساژ داره، یه عالمه جا و گزینه داره واسه اینکه شما گشت و گذار کنید. اطراف شهر ازمیرم یه عالمه جا داره که شما میتونید برید، مثل کوشاداسی، بودروم، چشمه، آلاچاتی، اورلا، کارابورون، که یک عالمه ساحلای جذاب داره که شما میتونید برید اون اطرافم دیدن کنید. به واسطه آب و هوای خوبی که ازمیر داره، خب طبیعت خیلی خوبی هم داره. یعنی شما تو ازمیر که زندگی میکنید هم دریا رو دارید هم جنگل رو دارید. و ناگفته نماند به واسطه بادی که میاد، به محضی که از شهر خارج میشید، مثل منجیل و رودبار پر از توربین های بادیه. حالا همین آب و هوا و طبیعت باعث شده که اینجا کشاورزی هم خیلی خوب باشه و شما دسترسی دارید به یک عالمه غذاهای ارگانیک. مثلا خیلی از میوه‌ها و سبزیجات از خود ازمیره. مثلا اینجا پر از درختای پرتقال، نارنگی، لیمو و سبزیجات مثل فلفل، بادمجون، که اینا همه ارگانیکه و یه جورایی پوینت مثبتیه که وقتی تو این شهر زندگی میکنی. اگه بخوام در مورد مردم ازمیر بگم، خیلی آدمای خونگرمین، خیلی به حقوق حیوانات اهمیت میدن. البته به حیوانات همه جای ترکیه اهمیت میدن، ولی خب توی ازمیر اون گرما و محبت رو شما خیلی بیشتر درک میکنید، حالا چه با حیوانات چه با خود آدما. مثلا خیلی راحت به لبخند میزنن. اصلا از اینکه یعنی شما اون حس اینکه خارجی زیاد اینجا حس نمیکنی. مثلا من یادمه که 2 3 هفته پیش تو ایستگاه اتوبوس نشسته بودم، بعد خانومه خیلی بامزه به من گفتش که چقدر صندلت قشنگ، از کجا خریدی. یعنی خیلی راحت قشنگ خونگرمی رو حس میکنی که باهات گفتگو میکنن. خیلی آدمایین که به تفریح اهمیت میدن، تفریح و عشق و حال. یعنی شما میبینید که تو سطح شهر پر از کافه هایی که همیشه شلوغه، همیشه، یا لب ساحل. یعنی مردم از تایم کارشون که تموم میشه دقیقا یعنی شروع میکنن به تفریح کردن و گشت و گذار کردن. خیلی شهر آرومیه، ترافیک نداره. ترافیک داره، نه که نداره، ولی عذاب آور نیست، اذیتتون نمیکنه. و همین که این حس بشاش بودن و گرم بودن یه جورایی آرامش خاصی به این شهر میده. اصلا ازمیر معروفه به این که خیلی آرامش داره و خیلی شهریه که زندگی کردن توش باعث میشه شما رو ریلکس کنه. یکی از همین دوستای ترک هم شنیده بودم میگفتش که توی استانبول یا آنکارا به خیلی از پیرزن پیرمردا که حالا یکم سنشون بالا رفته بازنشست شدن، بهشون پیشنهاد میکنن که واسه تراپی اصلا برن یه مدت تو ازمیر زندگی کنن، هم از نظر آب و هوایی هم از نظر خونگرمی مردم. خب گفتم دیگه اینجا مردم واقعا خونگرمن، خیلی صمیمیان. موضوع دیگه که میخواستم در مورد ازمیر بگم،
زلزله‌های ازمیره. خب ترکیه هم مثل ایران زلزله خیزه، جزو کشورهای زلزله خیزه که استانبول و ازمیر جزو شهرهاییه که از همه جا بیشتر زلزله میاد. در واقع اینجا زلزله 5 و 5.5 ریشتر خیلی عادیه واسه مردم، یعنی اینجوری نیست که بریزن تو خیابون و استرس بگیرن، در واقع عادت کردن به این قضیه. یادم سال 2020 اگه اشتباه نکنم بعد از کرونا بود، یه زلزله اومد توی ازمیر که از نظر مقیاس جهانی اونو 7 ریشتر گفتن، ولی از نظر خود ترکیه که زلزله رو بررسی میکنه بهش میگن آفات، اونو گفت 6 و 8، بعضیا گفتن 6 و 7، اما از نظر تایمی خیلی طولانی بود، بین 40 تا 45 ثانیه بودش که اگه بخواین با زلزله های ایران مقایسه کنیم، مثل زلزله بم، زلزله کرمانشاه که 7 خورده ریشتر بود اگه اشتباه نکنم، زلزله یوش واقعا خرابی آنچنانی به بار نیاورد، خرابی به بار آورد، اما خب اینجا خیلی از سازه ها مقاومن در برابر زلزله، بر اون اساس ساخته شدن. ناگفته نماند توی ترکیه همه خونه ها بیمه زلزله باید داشته باشن، جزو الزامات، یعنی همه خونه ها بیمه زلزله هستن. اون سال من قشنگ یادمه، من و آرمین توی بازار بودیم، مرکز شهر، توی فروشگاه لوازم خونه بودیم، 4 طبقه بود که ما اون روز استثنان همیشه از طبقه اول میرفتیم چهارم، اون روز رفتیم طبقه چهارم، از طبقه چهارم چرخیدیم اومدیم طبقه اول، که وقتی رسیدیم طبقه اول دقیقاً بغل اون ساختمون داشتن ساخت و ساز میکردم. ما رسیدیم طبقه اول، یهو همه ظرفا داشت میریخت پایین که ما اون لحظه فکر کردیم که نکنه اون ساختمون بغلی به مشکل خورده که این ساختمون هم داره اینطوری میشه. یهو دیدم تمام مردم دارن میدوئن، وسیله بود که یعنی ظرف و ظروف بود که از اون بغل هی داشت میریخت زمین و هی مردم میافتادن. خب خیلیا دچار استرس شده بودن، واقعا ترسناک بود، واقعا ترسناک بود اون لحظه. ولی خب دلیلش هم این بود که خیلی طولانی بود و یه قسمتی از خونه های ترکیه، خونه های ازمیر، متاسفانه میگن روی مرداب ساخته شده. اونا پایه های قوی ندارن، پایه های ضعیفتری دارن که خیلی از اون خونه هایی که تو اون منطقه بودن خیلی هاشون خراب شدن، بیشتر منطقه بایراکلی بهش میگن، اون قسمت ها رو خراب شدن. اما ناگفته نماند خیلی خیلی زیاد دولت ترکیه این قضیه رو هندل کرد. مثلا اولا که مثلا 2 تا سالن بزرگ داره اینجا، یکی تو بایراکلی یکی تو بوجا، که همه رو چادر زدن، سوله ها رو، خیلی ها رو اونجا پناه دادن، خیلی ها رو یعنی اعلام کرد دولت ترکیه که هتل رایگان میشه. مثلا ما یکی از دوستای خودمون که خونشون آسیب دید، پایش یعنی طبقه اولش خیلی خراب شد، کامل خونه رو تخلیه کردن، اصلا اجازه ورود ندادن، بهشون هتل دادن. بعد اونا حتی چون بچه داشتن، وقتی رفتن هتل یک عالمه لباس بچه، اسباب بازی براشون بردن، کلا مثلا پک غذاهای گرم پخش میکردن. خیلی خیلی خوب هندل کردن، جمع کردن این قضیه رو. یه هفته کلا تعطیل کردن اینجاها رو، تو ازمیر رو. بعد مردم خیلی کمک میکردن، از خدمات دولت خیلی همه چی در دسترس بود، چادر بود، خوراکی بود، پوشاک بود، هتل‌ها رو واسه مردم گذاشت، خیلی خوب رسیدگی کرد. که مثلا بعضی از سازها که میگم تو محله ها نبودن، با اینکه ام، منطقه زلزله به خونه ما نزدیک بود، ولی خونه های ما، این جایی که ما هستیم نالی دره، تو این محله ما اکثر خونه ها 30 سال ساختن، قدیمی هن، ولی اصلا یک دونه خرابی اینجا نیومد. حتی تو خونه ما بگم حتی یه رنگ ورقه شده باشه، اصلا هیچی هیچی تکون نخورد، یعنی فقط مسواکمون اینطوری افتاده بود در این حد، یعنی خراب اصلا هیچی نشده بود خدا رو شد. ولی اون خیلی زلزله چیزی بود، خیلی زلزله خطرناکی بود. اما میگم که دولت ترکیه خیلی هندل کرد. یه زلزله هم تو سال 2022 توی ترکیه شد، سمت کاهرمان ماراش و دیاربکر اون طرفا، که اصلا یه جورایی
نمیدونم چطوری بگم، انگار نصف ترکیه ریخت و انقدر خرابی شدید بود که ترکیه اعلام کرد که نیاز به کمکی داره و واقعا همه کشورها کمک کردن، حتی از ایران هم کمک کردن، از ایران، فرانسه، انگلیس، خیلی خیلی کشورها کمک کردن و ناگفته نماند تو همون تایمم ترکیه خیلی هندل کرد. همون موقع مثلا اون منطقه هر کسی که زندگی میکرد کردیتاشون رو صفر کرد. به اندازه اگه اشتباه نکنم 1 سال ماهیانه، حالا واسه اون موقع ماهیانه 5-6 هزار لیر واسه اجاره خونه ریخت براشون. باز یه مقدار هتل‌ها رو رایگان کرد، مقداری دوباره بهشون پول و سرمایه داد به هر نفر. بعد از نظر پزشکی خدمات یا خیلی پخششون کرد، مثلا اعلام کرد که الان این تعداد داره میاد ازمیر، این تعداد داره میره استانبول. بعد همه جاها فراهم شده بود واسه مردم توی این قضیه به شدت. یعنی اگه این اتفاق، یعنی وقتی مقایسه میکنی با خرابی مثلا شهرهایی که توی ایران زلزله شده، خب ترکیه خیلی بهتر تونسته این قضیه رو هندل کنه، چون میدونه که زلزله خیزه و آمادگی این قضیه رو داره. ولی این زلزله آخرم که میگم اتفاق افتاد خیلی خرابی به بار آورد. مثلا من یادمه شاید حدود 2 هفته تمام مناطق ازمیر اعلام کرده بودن سوله های بزرگ، مردم شب تا صبح، صبح تا شب بسته هایی که رسیده بود و بسته بندی میکردن، مردم کمک میکردن. حتی یه حمایت خیلی جالب کرده بود، تا همین الانم هستش توی پلتفرم‌های آنلاین مثلا ترندیول که اینجا خیلی معروفه. فروشگاه هایی که مال اون منطقه است مینویسه که مثلا این عینکو داری میخری، فروشندش مال اون منطقه است و یه جورایی که مثلا بگه که تو میتونی ساپورت بکنی مثلا اون آدمایی که اونجا اونقدر خرابی بارن. یعنی همه زندگیاشونو که از دست دادن هیچی و چقدر آدم مرد. خلاصه این بود چیزایی که در مورد ازمیر، خب در مورد مردمش گفتم، آب و هواش گفتم، امنیتش، زلزلش، اینکه یه شهر ساحلیه، یه شهریه که مردمش خونگرمن، حمل و نقل عمومی خیلی خوبی داره، دسترسی راحته، ترافیک توش کمه. البته که یه سری معایبم داره واسه مهاجرا که حالا اونو توی ویدیوی دیگه با استانبول مقایسه میکنم و در موردش توضیح میدم. امیدوارم از این ویدیو خوشت اومده باشه. هر سوالی در مورد ازمیر داری برام کامنت بذار. لایک و سابسکرایبت خیلی به من کمک میکنه. هر انتقادی پیشنهادی داری حتما برام بنویس. مرسی که تا آخر ویدیو اومدی. تا ویدیوی بعد شاد باشید و خدا نگهدار.